green flags. Don't call yourself a Muslim. You people are the terrorists. You are not Muslim. If you're Muslim, you wouldn't steal young boys and girls from my country. Ladies and gentlemen, on Saturday we have another rally in Queen's Park at 5 o'clock. You guys are welcome to an amnesty and support of Afghans. We never stop. This is our fight. They started, we will finish it. Let's see who has the last word. Thank you very much for the gentleman. آقای بابک یزدی، خیلی ممنون از تشکیل و زحماتی که شما برای برادران و خواهران افغانتون کشیدین. خیلی ممنون. خواهش میکنم، وظیفه است، وظیفه ماست در برابر انسانیت. هر کجا انسانیت به خطر میفته ما وظیفه اون هستش. ما همه انسانیم، خارج از این که کجا متولد شدیم، چه زبانی صحبت میکنیم، چه مذهبی داریم یا نداریم، چه ملیتی هستیم، همه انسانیم. و به ویژه الان که انسانیت در افغانستان زیر سوال رفته، یک گروه تروریستی که توسط پاکستان و آمریکا درست شد، آورده شد، شکست داده شد و دوباره آوردنش، الان در افغانستان هست. ما در ایران الان بیش از 40 ساله، 43 سال هستش که با طالبان های ایران سر و کار داریم و تجربه طالبان رو داریم. میدونیم دروغ میگن، میدونیم کلک میزنن، میدونیم خدعه میکنن، میدونیم وقتی که میگن عوض شدیم دروغ میگن و میدونیم که ممکنه فردا یه اصلاح طلبانی هم از طالبان شما در بیارن بگن اینا اصلاح طلب شدن، بهتر شدن. به هیچ وجه گولشون نباید خورد. باید دنیا را بسیج کرد که طالبان را به رسمیت نشناسه. باید دنیا را بسیج کرد که از این گروه تروریستی طالبان حمایت که نکنه هیچ کجای دنیا به رسمیتش نشناسن. و الان زمانی هستش که باید دنیا را متحد کرد. کشورهای کانادا خوشبختانه به رسمیتش نشناخته، هیچ کشور متمدنی تا الان این دولت تروریستی، این گروه تروریستی را به رسمیت نشناخته. باید فشار را بیشتر کرد تا روز آزادی ایران و روز آزادی افغانستان ما همزبانها در کنار هم جشن بگیریم. دوستان، احمد دوستمون، احمد جان، قطعنامه پایانی این تظاهرات را میخونن و بعد این قطعنامه را به کنسولگری پاکستان تحویل میدن. احمد جان لطفاً بفرمایید. قبل از اینکه من قطعنامه را بخونم به انگلیسی، دوست عزیز ما جناب آقای عبدال قطعنامه را به زبان فارسی میخوانند تا همه ما شما مطلع شویم که ما برای چی جمع شده بودیم اینجا و در نهایت چه پیامی داریم برای کنسولگری پاکستان. بعدش از اینکه انگلیسیش هم خواندیم، یک کپیش تسلیم میکنیم به کنسولگری پاکستان. به نام خداوند جان و خرد. قطعنامه اعتراضی در مورد مداخله آشکار پاکستان در امور افغانستان. پنجشنبه 9 سپتامبر 2021 تورنتو، کانادا. افغانستان به عنوان یک کشور مستقل چند زیر تهاجم و اشغال تحریک طالبان قرار گرفته است. همه می‌دانیم که طالبان به عنوان یک گروه متحجر و تروریستی تمام ارزش‌های 20 ساله مردم افغانستان را که از جمله آزادی بیان، حقوق زنان، عدالت اجتماعی، حقوق بشر را زیر پای کردند. از جانب دیگر طالبان زمینه را برای مداخله بیگانگان در افغانستان فراهم ساختند که مایه نگرانی همه مردم افغانستان شده است. ورود فیض حمید رئیس اطلاعات آیسای به کابل، حضور جنرالان پاکستانی در کنار طالبان در جنگ علیه جبهه مقاومت در ولایت پنجشیر و بمباران هوایی این ولایت توسط جت‌های جنگی پاکستان به معنای نقض حریم هوایی افغانستان و مداخله نظامی آشکار این کشور در امور افغانستان است. ما می‌دانیم که طالبان مزدور پاکستان هستند و به نیابت از این کشور افغانستان را اشغال کردند. از این جهت اعتراضهای گسترده در داخل و خارج از افغانستان شکل گرفته است و مردم در برابر پاکستان دست به حرکت‌های اعتراضی زدند.
امروز ما به عنوان افغان‌های مقیم کانادا در روبروی سفارت پاکستان گرد هم آمده ایم تا مداخله آشکار این کشور را در امور افغانستان با شدیدترین کلمات محکوم نماییم و قطعنامه خود را به گوش مردم جهان برسانیم. مواد قطعنامه از سازمان ملل متحد و جامعه بین المللی می خواهیم تا صدای ما را بشنوند و پاکستان را مورد استجواب قرار دهند. از دولت کانادا تقاضامندیم تا حملات هوایی و مداخلات آشکار پاکستان در امور افغانستان را محکوم نماید. دولت پاکستان باید در رابطه با حملات هوایی در پنجشیر به مردم افغانستان و سازمان ملل وضاحت بدهد. از شورای امنیت ملل متحد می خواهیم تا حملات جت‌های جنگی پاکستان را با ولایت پنجشیر مورد بررسی قرار دهد. سفر فیض حمید رئیس استخبارات پاکستان به کابل به معنای مداخله آشکار نظامی این کشور در امور افغانستان است. از شورای امنیت ملل متحد می خواهیم تا در مورد از پاکستان استجواب کند. قطعنامه ما با یک متن و 6 ماده تنظیم شده که طی یک نامه جداگانه به سازمان ملل متحد و سایر نهادهای بین المللی و حقوق بشری فرستاده خواهد شد. با حرمت، تورنتو کانادا، پنجشنبه 9 سپتامبر 2021. تشکر. In the name of God, life and wisdom, resolution protesting Pakistan's apparent interference in Afghanistan. Thursday, September 9, 2021, Toronto, Canada. Afghanistan as an independent country has been invaded and occupied by the Taliban for several centuries. We all know that the Taliban as a petrified and terrorist group have violated all the 20-year-old value of Afghan people, like freedom of expression, women's rights, social justice, human rights, etc. On the other hand, the Taliban set the stage for intervention. Foreigners in Afghanistan have made it a concern for all Afghans. ISI intelligence chief Faiz Hamid arrives in Kabul. Pakistani generals join Taliban in fight against resistance front in Panjshir province, and airstrikes Pakistan's warplanes mean a violation of Afghanistan's airspace and its apparent military intervention in Afghanistan. We know that the Taliban are mercenaries of Pakistan and have occupied Afghanistan on their behalf. As a result, there have been widespread protests inside and outside Afghanistan, and people have staged protests against Pakistan. Today, as Afghans living in Canada, we have gathered in front of the Pakistani consulate to strongly condemn the apparent interference in Afghanistan's affairs and deliver our resolution to the people of the world. Resolution materials. We call on the United Nations and international community to hear our voice and response to Pakistan. We call on the government of Canada to condemn the airstrikes and Pakistan apparent interference in Afghanistan. The Pakistani government must make clear to the Afghan people and the United Nations about airstrikes in Panjshir. We call on the United Nations Security Council to consider attacks by Pakistani warplanes on Panjshir province. The visit of Faiz Hamid, Pakistani's intelligence chief, to Kabul means a clear military intervention in Afghanistan. We call on the United Nations Security Council to respond to Pakistan in this regard. Our resolution is set out in one text and 6 articles in a separate letter to the United Nations and other international and human rights institutions will be sent. With respect, Toronto, Canada, Thursday, September 9, 2021. Thank you very much. Thank you, Ahmad. Okay, the resolution will be delivered to the Pakistani consulate very soon, so I believe Behrang wanted to take some picture when you are going there, so because he's doing the report to the Iran Farda radio. Thank you.
If you guys all follow him, go ahead. آره دنبال احمد جان برید لطفاً همه که جمعیت را داشته باشیم و عکس هم بگیرن. دوستان من الان یه موسیقی میدم گذاشتم. دوستان و هموطنان عزیز، طبق برای شما معلومه دولت کانادا رژیم طالبانی را رژیم تروریستی خوانده و اگر شما اینجا اتباعی را میبینین که با توانی از طالبان پشتیبانی میکنن، شما و پلیس و دولت کانادا اونا را معرفی کنین. Ladies and gentlemen, since we are proud to be Canadian and proud of our government in Canada, Canada announced the Taliban regime is a terrorist regime, therefore they're not gonna call it as a state of Afghanistan. So if you ever come across individuals that in Toronto or suburbs protecting the Taliban or standing for Taliban, please call your closest 911 and report them so they should be deported from land of democracy and land of freedom of the speech. They don't deserve to be in Canada anymore. مرسی خسته نباشید دوستان. No violence please, just deliver the resolution. Thank you. لبریز از پول